احمد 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 جمال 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 ها؟ اون تو اتاقش نیست. خیلی خوب شد که گورشو گم کرد. الان به عرفان زنگ میزنم. شاید بره خونه اونا. سلام شوهر خاله. عرفان تو کجایی؟ تو راه هم دارم میرم سر کار. پسرم ببین احمد از اینجا بیرون زده. فقط از این میترسم که نکنه الان خونه شما بیاد. چی؟ باشه درسته باشه، من دارم میرم، شما نگران نباشید. آره برو پسرم. بدون اجازه من چطور جرأت کردی بیای اینجا؟ احمد اگه نمیخوای طلاقم بدی خب طلاق نده. بذار اسم نحس تو شناسنامه‌ام بمونه، ولی محض رضای خدا از اینجا برو. بذار من پیش مامان و بابام بمونم. به هیچ وجه نمیذارمت اینجا. با هم زندگی میکنیم و با هم دیگه میمیریم. تو زن منی و باید همیشه کنار من باشی. بیا بریم. صبر کن. هر حرفی میخوای بزنی جلوی داداش جمال آبجی ریحانه بزن. حالا از اینجا برو. من به هیچ عنوان بدون زنم از اینجا بیرون نمیرم. خجالت نمیکشی اینجوری به خونه یکی دیگه حمله میکنی و زورگویی میکنی؟ از اینجا برو و الا پلیس رو صدا میزنم. من زورگویی نکردم، پسر شما کرده. زنمو نگه داشته اینجا. بگو پلیس بیا. اصلا خودم پلیس رو صدا میزنم. باشه برید و پلیس رو خبر کنیم. امروز هممون با چشمای خودمون دیدیم که توی وجودت هیچ چیزی به اسم انسانیت نیست. تو ما رو فریب دادی. با دروغ با مریم ازدواج کردید و از اینجا بردینش. خدا هیچ وقت شما رو نمیبخشه. که اینطور الان تو هم مثل خواهرت داری زبون درازی میکنی؟ منو نگاه. کی میتونه مانعم بشه که از اینجا نبود؟ بریم. بیا. کانال ما رو سابسکرایب کنید. حمایت شما به ما روحیه میده.